کومیسی اول توی فبخلوده توجکستان خبر داد که کارمند دانش روزی 28 میون سال 2023 جسد یک جوان 18 ساله غرق شده را از دریای دوشنبه بیرون آوردند. به گویی 27 میون سال 2023 به قسم نوبداری کومیسی اول توی فبخلوده خبر رسید که ساکنان در روز دوشنبه یک جسد را مشاهده کردند. معلوم گردید که این جوان 18 سال داشته ساکن شهر دوشنبه بوده است و هنگام عبور از ساحل چپ دریا به ساحل راست آن از طریق قطار بتون‌ها به دریا سرنگون شده است. کمیته اولاد فوق‌العاده گفت که گرمای شدید روزهای آخر سبب آب شدن برف و یخ در قلعه کوه‌ها شده که این سطح آب رودخانه‌ها را بالا برده است. رود دوشنبه که از دریای ورزوب سرچشمه می‌گیرد استثنا نیست. تحلیل‌ها نشان دادند که سطح و مصرف آب در رود دوشنبه 100 متر مکعب در یک ثانیه را تشکیل می‌دهد. روز 28 میون جسد این جوان پیدا و به مقامات حفظ حقوق سپرده شد. کمیته اولاد فوق‌العاده تاجیکستان یک بار دیگر ساکنان را آگاه می‌کند که آب‌بازی و شناوری تنها در جایهای ممکن است که اجازت داده شده است. جایهایی که نجادیندگان نوبداری می‌کنند. به حساب کمیته اولاد فوق‌العاده از اول سال جاری در آب‌های کشور علاقه حدود 70 نفر غرق شدند که بیش از نصف آنها تقریبا 40 نفر کودکان و نورسان تا 16 ساله می باشند. سال 2022 در تاجیکستان 160 نفر از جمله 80 کودکان و نورسان غرق شده بودند.